2, son 2, 3, 4. Sana bakmak insanın ömrünü uzatır. Geç karşıma da birkaç yıl eklensin hayatıma. Sen geçerken ayrılık zırhını kuşanır. Çek aşkını da canın pahasına savaş sonuna. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. صبح بخیر. صبح بخیر. زود بیدار شدی؟ آره خیلی خوب خوابیده بودی، نخواستم بیدارت کنم. سر صبح چی تو رو بیدارت کرده؟ داشتم به حرف دیشب تو فکر میکردم. آرزو؟ من فکر میکردم خوشحال بشی. شدم، خیلی هم شدم، اما میدونم اینو فقط برای من میخوای پویروز. این نمیتونه آرزوی واقعی تو باشه. نه این آرزوی واقعی منه. حتی اگه دوست داری بعد از عروسی بریم. اگه پشیمون بشی چی؟ روزی که از دریا میترسیدی ولی باز رفتی و یادته؟ آره یادمه، ولی چه ربطی به موضوع الان داره؟ از این لحاظ ربط داره که من بهت گفتم اتفاق بدی نمیفته، تو هم بهم اعتماد کرده بودی. میدونم خیلی سخته که داخل یک معما قرار بگیری، درکت میکنم، اما تو اون روز جسارت به خرج دادی، چون که اون روز من و تو نبودیم، ما بودیم، یک نفر بودیم. وقتی با هم هستیم فکر میکنم ترسا فقط یه اشتباهه، برای همین نمیترسم و بهت اعتماد دارم. من تا وقتی با تو هم با کل دنیا مقابله میکنم، ترسای تو هم از بین میبریم، اما بازم میخوام خوب فکر کنی. اگه واقعا اینو میخوایم میتونیم رویا پردازی رو شروع کنیم. قبوله؟ قبوله. بهش فکر میکنم، اما بعد از این برای همه چی با هم تصمیم میگیریم، با هم دیگه. رسانه اینترنتی موویباز با افتخار تقدیم می کند سالما. الان خوب شد. مثلا یه ساعت دیگه که آفیشه فرتی میفته زمین. یعنی چی؟ یکم فشار بده به چسبونه ها. اعتبار جزیره‌مون مورد بحثه، خیلی مهمه که اینجا باشه. عکاسا اومدن. دیدی؟ سلام. سلام. پس عکاسی؟ چطور بگم، بیشتر برای خودم کار میکنم. فهمیدم. خب برای خودت چی کار میکنی؟ مثلا خبرنگار بازی چی کار میکنی ها؟ تا حالا اسم خبرنگار آزاد به گوشتون نخورده؟ شنیدم، ولی وقتی موضوعی برای انتشار نباشه اون خبرنگار چی میخواد بنویسه خب ها؟ خبر برای همه هست، برای همین فقط برای یه نفر یا یه جا خبر نمی نویسم. برای همین دنبال کننده دارم. پس دنبال کننده هم داری؟ فهمیدم. ولی کل سایت ها و برنامه‌های خبری هست، اینا همینجوری دنبالت کردن دیگه. چند وقت دیگه نیست در خدا. ببین یه پیشنهاد برات دارم، تو منو فالو کن، فالوورات میرن بالا. باشه، ولی من بیشتر مستند پخش میکنم. وقتی هم مستند باشه
فقط کسایی که علاقه دارن نگاه میکنن. یعنی عنکبوت ماده یه مگس که شکار میکنه شکارش میکنی، تو هم همون لحظه فیلمو میگیری. داغ آفرین، فهمیدم. اسم چی بود شما؟ حسن دمیر. به جا نیاوردم. جدی به جا نیاوردم، قرار نیست که دروغ بگم. موفق باشی حسن جون، موفق باشی. میبینمت حسن. ببین کی اینجاست، کسی که بیشتر از همه نون میخوره. ای وای به تو صادق. از این شوخی هم من نکن گرگم، خودت میدونی وقتی گرسنه میشه هیچی نمیفهمم. خب بگو ببینم. تو پلی من، تو وقتی گرسنه ای هم میتونی دنیا رو تغییر بدی. خودتو کوچیک نکن. چی میخوای گرگم؟ دلیل رفتارهای خوبه چیه؟ بگو، طمع نکن، بگو حرف بزن. تنها چیزی که من میخوام نشون دادن پتانسیل توه. گرگم چیستان نگو، درست حسابی تعریف کن که من بفهمم. میدونی که به زودی مسابقه داریم، همه کاندید میشن. میگم ما هم بریم کاندید بشیم، نظر چیه؟ بیا بریم. میدونم، خب هر سال اتفاق میفته دیگه. آره هر سال هست، ولی تو که هر سال شرکت نمی کنی. امسال حتما باید شرکت کنی. من فقط برای تماشا کردن میرم، نه چیزی دیگه. ای خدا، امسال فرق داره. تو کاندید میشی، من بهت کمک میکنم، تلاش میکنی، نفر اول میشی. به خدا قول. چی داره میگه گرگم؟ به نظرت اگه ما دوتا کاندید بشیم مثلا آبرو ریزی نیست، آبرو جزیره میره. اگه برنده نشیم آبرمون میره. بله تو رزرو ها که مشکلی نیست نهیر؟ نه آبجی حزیران، حتی همه اتاق هم دارن پر میشن. عالیه، خوبه. نهیر اتاقی که گفتم و جدا کردی؟ اسپانسر قهرمان مسابقه شدیم، یه وقت بد نشه. چه مسابقه ای؟ من چرا خبر ندارم؟ فکر داداش لطیف بود. هرچی از اونجا به دست آوردیم میدیم به کسایی که خونشون از دست دادن. ما هم اینطوری سهیم میشیم. فهمیدم، خیلی فکر خوبیه، ولی سری بعد به منم خبر بدیم باشه. ببین حسابا رو به خودت میسپرم، یادت نره بودجه خودت رو برای انگلیس رفتن کنار بذاری. بازم همون موضوع آبجی حزیران، خواهش میکنم. بله، چون آینده تو مورد بحثه. تازه هر کاری بتونیم میکنیم. باشه حسابا رو چک میکنم، آیندم رو نجات میدم شریک. ما هم دیگه بریم، آلپر و ملیسا منتظر. کجا بریم؟ این همه کار داریم، یه روز دیگه میریم. نمیشه پویراز، خیلی وقت با دوستامون وقت نگذروندیم، در ضمن قول دادیم بهشون. این حال و هوای ما رو عوض میکنه. باشه حزیران، هر روز پیش هم دیگه ایم، در ضمن رابطه ما دوتا خوبه، چه نیازیه؟ ممکنه هر روز کنار هم باشیم، اما اینطوری نیست که این قرار خاصه. استانبول توریه. که استانبول توری؟ زود باش دیگه. باشه بریم که استانبول منتظر نمونه. نگران نباش، برنده میشی، چون با روش من پیش میریم. فکرشو بکن. تو نفر اول مسابقه میشی. تمام. تازه یه چیزی بهت بگم، اگه برنده بشی میتونی یه هفته تو هتل بوتیک بمونی، رایگان، غذا هم رایگان و مفته. هر چی بخوای میتونی اونجا حال کنی، بخوری، عشق کنی. فکر کن یه هفته هم که شده از دست سوزان نجات پیدا میکنی، غذاهای مفتی، همه چی مفتی. خیلی صادق از تمام رقیب‌های خود جلو زده و خیلی خوب داره پیش میره. شانس اول پیروزی مسابقه است. صادق به خط پایان نزدیک شد. اون با پشت سر گذاشتن رقیب‌های خود خیلی مطمئن به سمت خط پایان میره. صادق به خودت بیا. صادق برگرد. گرگم فوراً باید در این مسابقه شرکت کنیم و حتما هم برنده بشیم. باید از دست سوزان فرار کنم. تو رو خدا فرار کنم میشه؟ منتظر همین بودم. فوراً باید تمرین رو شروع کنیم. بریم که شروع کنیم. گرگم جهنم من قربانی روم. بفهمی. ممنونم، خواهش میکنم. بفهم. ممنون داداش، خداحافظ. سلام. خوش اومدید. خوش باشید. من اتاق رزرو کرده بودم. خوش اومدین. میشه اسمتون رو لطف کنین نگاه کنم؟ حسن دمیر. درسته، همینجاست. باشه دیگه برک جون. اتاق شماره 11. من اتاقتون رو بهتون نشون میدم. نیازی نیست. بدید دوستا اصلا زحمت نکشید، نیازی نیست. خواهش میکنم. شما بگید. بدید من میبرم.
باشه من خودم پیداش میکنم. بده. باشه از پلا بریم بالا، اولین اتاق دست راست همونجا. باشه ممنون، خسته نباشید. خواهش میکنم، ممنون. براک چیه؟ چی داری چی کار میکنی؟ براک کم مونده بود طرف به خاطر تو فرار کنه. نشناختیش بابا؟ حسن دمیره، نمیشناسی؟ میدونم اسمش همینجا نوشته شده. بابا من که اون رو نمیگم، خیلی خبرنگار خوب و مشهوریه، مستند مالدیو ساخته، ندیدیش؟ خبرنگار؟ آره. شاید هتل مارم تبلیغ کنه ها؟ نه این کارو نمیکنه، با کارهای خیلی مهمتری مشغوله. خب چرا اومده جزیره؟ من چه میدونم؟ بگذاریم، من خودم میفهمم. وای هیجان زده شدی کارتو ول کردی؟ برو سر کارت دیگه براک، برو تا نزدمت. باشه من مطمئنم این انگشتر از همه بیشتر فروش میره. خوب عکس بگیری یا باشه. مگه میشه تو باشی و خوشگل نشه عزیزم؟ ببین چقدر قشنگه. صبر کن بگیرم. ببینم. به نظرم یکم از بالاتر بگیری بهتر. باشه دست تو یکم. آها خوبه. چی؟ ببین چقدر زشته، حالم به هم خورد. چی میگی بیازید؟ من نمیگم، مثلا یکی کامنت گذاشته. بیا ببین. آره خب نشستن و نظر دادن خیلی راحته. اصلا حالا که اینجوری شد دیگه چیزی نمیذارم. چرا به حرف اونا توجه میکنی عزیزم؟ بی خیال، کامنتو پاک میکنیم تموم میشه میره. چی میخواد بشه؟ چجوری بی خیال بشم؟ هنوز یه دونه سفارشم نگرفتم. کامنت ها رو ببین. باشه اخم نکن، ببین منو. اعصابت خورد شد. بیا امروز بریم بیرون، مغازه رو زودتر تعطیل کنیم و بگردیم. نظرت چیه؟ نمیخوام. نه نمیخوام. چطوره بریم خونه شما؟ با مادرت آشنا میشم و حال هوام عوض میشه. نه نمیشه، تو مادر منو نمیشناسی عزیزم. چقدر خوب که نمیشناسی. تازه نمیدونم خونه هست یا نه. خب میریم میبینیم دیگه. نه نمیشه. چرا؟ نمیشه چون باید برم پیش مشتری. یادم رفته گفته بود زود بیا، من فراموش کردم. من رفتم عزیزم، تو خسته نباشی. دقیقا. خیلی خوب شده. اینجا رو خیلی باحاله. چقدر خوشگل افتادم. آبجی زینب هست، عمو لطیف هست، گرکم هم هست. چیزه ما بگیریم. باشه. ما عکس بگیریم بفرستیم برای شما. کافیه از فضای مجازی ارسال کنید، ما چاپ میکنیم. بیا بریم بگیریم. زود باش بیا ما هم بگیریم دیگه. نه من نمیخوام. چرا؟ اینطوری ما بهشون یه کمکی هم میکنیم. زود باش دیگه. ببین تو که میدونی من خوشم نمیاد و اینکه از این اسلام استفاده نمیکنم. اینو بی خیال بشین، بعدن هر کاری که خواستی انجام میدم. باشه؟ میدونی که اصلا خوشم نمیاد. شما دوتام عکس بگیریم. ناز نکن داداش، بذار یادگاری بمونه. زود باش. نه چون برخلاف قانونای پویراز علیازگور هستش. این کمپینی گزینه کمک دیگه هم داره، میتونید تو اونم شرکت کنید. چی؟ سفال ساختن رو یاد میگیرید و بعد هر کدوم بهتر شد انتخاب میشه و فروخته میشه. پس بذارید اینم از قانونای پویراز علیازگور بپرسیم. میتونیم شرکت کنیم یا نمیتونیم؟ میتونیم شرکت کنیم. اتفاقا واسه این کار خیلی هم ماهرم. خواهیم دید. پس زود باشین دیگه. زود باشین. عکسو بفرستید. باشه براتون فرستادم. بله من سوزان هستم، خواهر صادق. تو بازار روبرو شده بودیم. خدا میدونه که خیلی منتظرم. میخوام روز زن رو تو جزیره جا بندازم که از این به بعد روز زن رو همه جشن بگیرن. باشه پس من منتظرم. به baqiyه دوستام هم زنگ میزنم. خبر از شما. خدا نگهدار. وای چقدر حرف زد. Sana bakmak insanın ömrünü uzatır. Geç karşıma da birkaç yıl eklensin hayatıma.
Sen geçerken ayrılık zırhını kuşanır. Çek aşkını da canın pahasına savaş onunla. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. صبح بخیر. صبح بخیر. داریم میری؟ آره ماجرا تو جزیره شروع شده، نمیخوام از دست بدم. شما به خاطر مسابقه اومده بودی؟ نه فقط برای اون نیست. خبر اصلی تلاش مردم جزیره برای محافظت از جایی که زندگی میکنن. آره اینطوریه. فکر کنم برای اولین باره که میان، چون ما هر سال همین کارو میکنیم. نه قبلا هم اومده بودم ولی نزدیک 19-20 سالی شده همه جا خیلی عوض شده. چون اینجا به دنیا اومدم و بزرگ شدم همه جا برام مثل قبل میمونه. دوست دارم با تو مصاحبه کنم و نظر جوانه جزیره رم بدونم. جدی؟ خب میتونم سوالا رو از قبل ببینم؟ نه من سوال آماده نمی کنم، حرف میزنی. راحته، نگران نباش. باشه قبوله. اسمم نهیره. میدونم نهیر، میبینمت. اسم منو از کجا میدونه؟ خیلی روزنامه نگار باحالی به نظر میاد. خیلی خوب، پس شب بیایید هتل باشه. هتل؟ آره قراره با هم شام بخوریم. خب ببینم آقا پویراز خبر نداشتن؟ الان خبردار شد. باشه ما با هم خوب وقت میگذرونیم دوستان، ولی چی شد؟ از دست ما کلافه شدی؟ نه کلافه چی عزیزم؟ میخوایی نه این داداش میتونیم کنسلش کنیم؟ نه من همچین حرفی نزدم، شب میبینمتون. مطمئنی؟ میبینمت مگه نه؟ میای؟ البته میای دیگه. من سعی میکنم بیام. ها داری چی کار میکنی؟ پویراز من میخوام برم پیش مادرم، قرار بود جواب آزمایشش بیاد، میخوام کنارش باشم. باشه پس منم برگردم هتل. باشه. حاضران خوب میشد اگه تو هتل تنها بودیم. آره خوب میشد، میتونستیم بمونیم، اما خب واسه این کارو خیلی وقت داریم. به نظرم حالا که وقت داریم با دوستامون وقت بگذرونیم. باشه. تازه من به بیرجیک و بیازیتم خبر میدم. خیلی خوب باشه. وضعیت خاله زینبم به من خبر بده. باشه. خوش اومدین. سلام نهیر، چه خبر؟ دنبال چی هستی هان؟ دنبال تو. نهیر دیگه نیست، تموم شد. تو هم برو پیش مادرت، یه وقت نگرانت نشه. چرا اینجوری میکنی نهیر؟ هنوز که اینجایی. تصمیم گرفتی؟ متشکرم. باشه. نهیر به خاطر حرف مادرم اینجوری رفتار میکنی؟ معذرت میخوام ولی من مقصر نیستم. نهیر. سلام، شیرینی هم میل داری؟ بعدن صفتش میدم. ممنون. باشه یکم زیاده روی کردم ولی این اتفاق دیگه نمیفته. بهت قول میدم. نمیفته چون دیگه همدیگه رو نمیبینیم. باشه. چرا نباید ببینیم؟ نه ما با هم همه کار کردیم مگه نه؟ نمیتونی منو مقصر کنی. ببین کن، من تو رو مقصر نمیدونم، کلی هم کاروبار دارم، نمیتونم به تو رسیدگی کنم. دست از سرم بردار. خیلی خوب باشه من کمکت میکنم.
سرم گیج رفت زینب، تو رو خدا بگی بشه دیگه بابا، حالا حل میشه. نمیتونم لطیف، نمیتونم. یه چای گیاهی برات درست کنم حالت خوب میشه. نه نمیخوام چای گیاهی، نمیخوام لطیف. دارن زنگ میزنن. سلماس. الو؟ نه عزیزم، هنوز منتظری. آره کنارمه، باشه بهت زنگ میزنم، نگران نباش جانم. باشه دخترم. مامان خبری شده؟ نه هنوز منتظری. خوش اومدی عزیزم، منم میخواستم به تو زنگ بزنم. اولین زمین از طرف شرکتی خریده شده بود، به صاحبش فروخته شد. یعنی چی؟ یعنی به درد خورداره؟ آره این خبر خیلی تاثیرگذار بوده، بازم پس میدن، مشکل نداره. خیلی خوشحال شدم، خیلی خوب شد، از یه جایی شروع شد دیگه. پویرازم خیلی خوشحال میشه. مطمئنم. بله بفرمایید. 1 2 3 1 2 3 زود باش قهرمان، زود باش پسر جون. آفرین آفرین به تو. بگم ای خدا چی شده پسرم؟ گوگم من نمیتونم بودم، اگه بلایی سرم بیاد کی جواب؟ اینجوری هم نمیتونی شرکت کنی، حتما باید لاغر بشی. نمیتونی. اومد. با داداشم چی کار میکنی؟ میخوایم از داداشت یه بازیکن بسازیم مثل ببر باشه، بدو لاغر شه، بدو لاغر شه. ببر؟ چه حرفا؟ این نمیتونه شلوار خودشو بشوره، ولی آفرین بهت، سمندر با وفایی هستی. باریکلا، به داداشم خوب میرسی، به چشمم اومد، خوشم میاد ازت. ببین داری تمرکز ورزشکارمون از بین میبری. باشه باید مسابقه بدیم، زود باید بریم لاغر کنه. اوه ورزشکار چیه؟ این تهش بتونه توپ پیلاتس باشه. چه شوخی مسخره ای. 2 دقیقه مخ منو خوردی دیگه، بس دیگه، وقتمو تلف نکن، کلی کار دارم. به خدا که وقتمو گرفتی. ببین منو، تا الان داشتم جواب حرفای تو رو میدادم، ولی از شکنجه هایی که به صادق میدی خوشم اومد، وگرنه تو رو مثل یه بادکنک اینقدر باد میکردم بعد یهو میترکوندم. بابای. گوگم 5,000 لیر میدم خواهرمو بگیر. 10,000 لیر بدی قبوله. هر ماه 5 تا میدم. آبجی تو داشت بهم نخ میداد. به نظر من بهش فکر میکنم، ولی باید 10,000 لیر بدی. باشه ادامه بده. باشه در اسرع وقت میام، میبینمتون. ممنون، خدا نگهدار. مامان زینب چرا چیزی نمیگی؟ نکنه حرف بعدی زدم. یه چیزی بگو دیگه مامان، زود باش. حالم خوب بوده، حالم خوبه، خوب شدم. مامان دارو حالمو خوب کرده، خیالم راحت شد، دیوونم کردی. همه چی رو برا میشه، نگران نباش مامان جونه. باشه این مریضی همیشه همراه منه، میمونه، ولی با دارو درمانی و رژیمی که دکتر برام مینویسه و رعایت میکنم حلش میکنم انشالله. باشه اونو میدونم، خیلی هم خوب شد. قربونت برم. الو بفرمایید. منو کنم داداش فایراز، چطورین؟ خوبم داداش، ممنونم. یه سوال داشتم داداش. این اواخر هتل خیلی شلوغه، میخواین کمکتون کنم؟ آخه منم خیلی کلافه شدم، میشه اینجا کار کنم؟ داداش تو قبول کنی نایرم قبول میکنه، اونم میخواد بهم کمک کنه. باشه داداش، خیلی ازت ممنونم. دیگه اینجا کار میکنم، میتونی از داداش پویراز بپرسی. داداش پویراز اجازه داد؟ ببینم داداش پویراز واقعا اجازه داده یا نه، بذار بهش یه زنگی بزنم. میتونی بپرسی، خودش داره میاد هتل. نهیر، میخوام کمکت کنم. باشه، چه پیشنهاد خوبی دادی، تو بهم کمک کن، منم برم یه مرخصی بگیرم. خیلی خوب، زود باش.
خسته نباشی، خیلی خودتو خسته نکن. الو فاتح، یکم پیش با زینب حرف زدم، حالش خیلی خوبه. آره منم خیلی خوشحال شدم. میگم سر شب جمع بشیم بریم پیش زینب، دست خالی هم نریم، یه چیزی بگیریم ببریم جشن بگیریم. ها نظرت چیه؟ باشه زود باش، میبینمت میبوسمت. کجایی پویراس؟ امروز روز خیلی خوبیه، زندگی به روی ما داره میخنده. میگم ولی میخوام خوشحالی صورتتو ببینم. باشه دارم میام. آی باورم نمیشه اولین سفارشو گرفتم. ایول خدایا شکرت. آی خدایا من که از این ندارم. السلام، چی کار میکنی؟ چی شده؟ چرا ناراحتی؟ اولین سفارشو گرفتم به یزید. چه خوب. آره ولی من که از این ندارم، باید هرچی سریعتر یکی ازش درست کنم. البته باید ببینم وسیله دارم یا نه. نگران نباش عزیزم، فکر نکنم فوری باشه. یعنی چی؟ کسی که سفارش داده میتونه یکم صبر کنه، درسته؟ مگه میشه به یزید؟ این اولین سفارش منه، من باید اینو زودتر درست کنم و با پست بفرستم. باشه پس تو لوازمو حاضر کن، من میام میبرم پست. نه عزیزم خودم میبرم، تو کلی کار داری، بی خیال خودم حلش میکنم. نه عزیزم تو اصلا خودتو خسته نکن. اگه همون لحظه یه سفارش دیگه بگیری چی؟ آره راست میگی، تو قهرمان منی ها. تجربه خیلی خوبی میشه براتون. خیلی ممنون. روز بخیر. اوکان چیه مامان چیه؟ یعنی چیه؟ اینجا چی کار میکنی؟ نمیتونم تو رو تو اتاقای هتل تنها بذارم. ایوا ببین هنوز داره نگاه میکنه. زود باش باید بریم خونه، کلی کار داریم. بجا من اینجا کار میکنم مامان جون، قرارداد دارم، نمیخوام اخراج بشم. آی اون وقت چه قرار دادی؟ تو این هتل که صاحبم نداره؟ ببین خدا رو شکر جای بی سر و صاحبه. ببخشید اگه مشکلی هست خودم کمکتون کنم. آقا پویراز جون این قضیه به شما ربط نداشت. راستش یه دختر افریته اینجاست که همچین موهاشم فرفریه. من داشتم به اون میگفتم. من دیگه با اجازتون برم. زود باش بریم پسرم. اوکان اگه نیازه با مادرت بری خب برو، ما اداره میکنیم. یعنی چی داداش؟ مگه من بچم؟ هر وقت خواستم خودم میام دنبال وسیله هم. میبینمت مامان. میبینید که اوکان اینجا خوشحاله، به زورم که نمیتونید ببریدش. باشه بگذاریم. سلام. سلام نهیر. فکر کنم دارین جزیره رو میگردی. عکس میگیرم، میخوای ببینی؟ ببینم. وای چقدر خوشگله، از این دید نگاه نکرده بودم. آره باید خوب ببینی و لحظه درستی عکس بگیری. یعنی چی؟ با کنجکاوی در مورد محیط اطراف، با اهمیت دادن بهشون. من تو این موضوع خوب نیستم، برای توجه نکردن همش فرار میکنم، ولی امروز به خودم اجازه دادم. ولی خیلی هم خوشحال نیستی یا؟ آره چون که لحظه ها را از دست میدم. به نظرتون میتونم یاد بگیرم؟ البته که میتونی یاد بگیری، مطمئن باش وقتی یاد بگیری از دست زندگی فرار نمیکنی. میشه دستیارتون بشم؟ قول میدم پا پیش شما نشم، من همه جا رو میشناسم، بهتون کمک میکنم. باشه ولی برای یه مدت کوتاه. مثلا میتونی توی گزارش کمکم کنی. خیلی ممنون. خب قراره با کی مصاحبه کنیم؟ نگران نباش، خودش میاد ما رو پیدا میکنه. زود باش بریم بگردیم. از این طرف بریم. حاضران متوجه نمیشم، دلیل خوشحالی تو میگی یا اینکه
همینطوری تماشات کنم. دارم لذت میبرم. خب چیه؟ باشه تو عجله نکن، به نگاه کردنت ادامه میدم. باشه پس میتونم بهت بگم. پویراز من هنوز باورم نمیشه ولی فکر کنم همه چی داره روبرو میشه. حاضیران بگو با هم خوشحالی کنیم، زود باش. باشه دارم میگم. مامانم با دکترش حرف زد، داره بهتر میشه، چیزی برای ترسیدن وجود نداره. خوبه، خیلی خوشحال شدم. هنوز تموم نشده. با عمو لطیف هم حرف زدیم. اولین زمینی که از طرف شرکت خریده شده بود به حسابش یعنی که ما بردیم. هنوز باورم نمیشه پویراز، انگار دارم خواب میبینم. خیلی باور نکردنیه. خواب بود؟ فکر کنم هنوز بیدار نشدم و تو خوابیم. آره تو واقعی هستی. آره درست. ابی امرو خستم. گرکم به من حمله کرده رسما. یعنی چنگیز خان مغول میمونی. ای چاقه بی خاصیت، اینقدر قر نزن. از این به بعد باید به حرف گرکم گوش کنی. چه بوی گندی هم میدی. زود باش برو هموم، زود باش. سب کن پا تو اینجا نذار، تازه تمیز کردم. خب برای اینکه برم هموم باید اینجا پا بزنم دیگه. خب چی بگم نمیدونم. پس به نظر من اول برو بیرون، خودتو تمیز کن، بعد برگرد بیا خونه، برو هموم. چطوره؟ پا بهترین کار اینه برم آشپزخونه دستوراتمو بشورم. عزیزانه برم. نه آشپزخونه نمیشه. باشه برو بالا دستتو بشور، ولی بعدش زود برگردی پایینا. زود باش، کفشاتم در بیار با نوک پارا برو. باشه در میارم. باشه اینجام که دوباره پا گذاشتی، خدا نجات هم بده. ای بابا. بله گرگم جان. صادق جون اون اونو بذار زمین لطفاً سریع. صادق شده برای یه عکس ماها گشتم. بعضی وقتا لحظه که انتظار نداری جلو رود سبز میشه. برای از دست ندادن اونم همیشه باید حاضر باشی. من اصلا از این جزیره بیرون نرفتم. اینجا همه چی رو در مورد همدیگه میدونن. برای همینم پیدا کردن چیزای جدید اصلا آسون نیست. پس باید بگردی نهیر. اگه ته قلبت یه چیزی رو بخوای اون تو رو جذب میکنه. تو هم باید بری دنبالش. اون موقع چیزی نمیتونه مانع تو بشه. میشه یه سوال بپرسم؟ البته. تا حالا نخواستیم بی خیال بشین؟ یعنی تا حالا خسته نشدی؟ خواستم ولی اون صدایی که گفتم منو ول نکرد. برای همین دست نگه نداشتم. از این به بعدم بی خیال نمیشم. از این طرف بریم. کجایی بیازی؟ چند باره دارم بهت زنگ میزنم. ای بابا. الو سلام، من میخوام یه بسته بفرستم، شما میتونید بیایید ببریدش؟ خوب شد، الان آدرس رو بهتون میگم. یادداشت میکنید؟ باشه. کوچه گل. چطوری خاله عالیه؟ خوبم دخترم، تو چطوری؟ سلام. منم خوبم. سلام. سلام. شما قبلا اینجا اومدین؟ چون چهرتون برام آشناست. آره ولی خیلی قبلا اومدم. میشناسیش خاله عالیه؟ آقا حسن روزنامه نگاره، شاید توی تلویزیون یا رو مجله دیده باشیش. نه فکر نکنم، همینجا دیدم. شایدم با یکی دیگه اشتباه گرفتم. شاید. بالاخره منبع ما رو پیدا کرد. یعنی چی؟
شما نگفتیم بگردیم منبع خودش ما رو پیدا میکنه؟ خاله عالیه همه رو میشناسه، همه جرم بلده. چه اینطور؟ ببخشید معرفی نکردم، روزنامه نگارم حسن دمیر، برای مستندسازی و چاپ خبر اومدم جزیره. خوش اومدی. خوش باشید. میشه با شما مصاحبه کنیم؟ آره؟ با من؟ آره لطفاً قبول کنیم. آخه من نمیدونم. خیلی خوب میشه خاله عالیه، لطفاً قبول کنین دیگه. نگران نباشین، حواسم بهتون هست. اصلا کلافه نمیشید، نگران نباشید، مثل یه صحبت کوتاه. باشه اگه شما میگید قبول میکنم. عالیه. خب اگه حالتون خوبه همینجا مصاحبه کنیم باشه؟ بفرمایید. خواهش میکنم. سلام، اومدم دنبال بسته. سلام، خوش اومدین. منم آمادش کردم، روشم آدرس رو نوشتم. ممنونم. شما هزینه پستو میدی؟ بله من حساب میکنم. چقدر میشه؟ یه لحظه. از داخل جزیره است. از اینجا خونه بیازید تا خونه سلطان. مطمئنی؟ آره مطمئنم. خیلی ممنون، من منصرف شدم، خودم میخوام ببرمش. فقط میشه بگید خونشون از کدوم طرفه؟ البته از اینجا برید. خیلی ممنون، خیلی خوب شد. آره چه خوب شد روبرو شدیم خاله عالیه، خیلی ممنون. خوش به حال من که تونستم کمکتون. خیلی کمک کردین. یکم خسته شدین نه؟ این چه حرفیه؟ اگه چیزی نیاز داشتین سعی میکنم کمک کنم. ممنون. مواظب خودتون باشین. خدا خیلی خوب شد. کلی چیز یاد گرفتی. من برم تو پیدا کردی. دختر عاقل باهوشی هستی. آخر کار یه مستند پخش میکنم. میخوام از تو هم فیلم بگیرم. نظرت چیه ها؟ موافقی؟ الان نه، بعدا. امروز خیلی خسته شد. استراحت کن. باشه حله. من امروز چیزای زیادی یاد گرفتم، ممنونم. اگه به دستیار نیاز داشتین من تو هتل هستم. باشه ممنون. خواهش میکنم. میبینمت. استادو نگاه کن. همینه. دیدی چجوری رفتم؟ حالا نوبت توه. زود باش ببینم. زود باش، باید بپری. زود باش، ادامه بده. ببین عالی انجامش بده. برو ببینم، برو. چی کار میکنی پسر؟ چی کار داری میکنی؟ داری راه میری که اینجوری که نمیشه. باید یه زوری بزنی، باید حسش کنی. صادق بگن دارم از گشتگی میمیرم، دارم داد میزنم، از گرسنگی قش میکنم، میافتم میمیرم. چرا خدا یه لقمه نون به من بده، فقط یه خورده نون یه دفعه. منو دیوونه نکن پسر. زود باش ببینم. زود باش. چجوری برم؟ اینجوری دیگه. دیدی؟ حالا نوبت توه. زود باش. آفرین. برو ببینم. دستش بده من. خدا بگم چی کارت کنه. دارم میرم دیگه. ای بابا. باش، حالا بعدم نیست. آره چی بگیم؟ نمیدونم. بگه من ببینم. غذا بده مال منه. چرا میخوری؟ ولش کن. ای بابا چاقالو شکم بده ببینم. غذا بده. چی کار داری میکنی؟ ای خدا چی کار داری میکنی؟ از مسابقه اخراج میشی. اینجوری داری برخلاف قوانین عمل میکنی. داری چی کار میکنی پسر؟ این خلاف قوانینه. خدا بگم چی کارت کنه. بچه ها حمله کنید. ساندویچ هم بده من گوشتمه. غذای منو خوردی، من دیگه پول هنوز تموم نشده. نون بچه ها رو بده. ای بابا. سلما منم حسن. اگه میدونستم تو این دوره باید همه زوج باشیم اصلا نمی اومدم.
مگه میشه بیرجیک؟ ما برای اینکه خیلی وقت بود همدیگر رو نمیدیدیم ملاقات کردیم، بی تو هم که نمیشد. نمیدونم، خب تنها منگار یکم عجیب به نظر میرسه. شماها چرا با هم دیگه دعوا کردین؟ نپرس دیگه، هنوز خیلی عصبانیم. ای بابا اصلا بیخیال، خیلی دلم براتون تنگ شده بود. چی کارا میکنید؟ ازدواجتون چطور پیش میره؟ شما کی میخواین مراسم بگیرین ها؟ خیلی خوب پیش میره، یعنی هنوز هیچی متوجه نشدیم، مثل قبل از ازدواجمونه. ما هم خوبیم، همه چی رو به راه. حتی میتونم بگم که قبلا هم تا این حد رو به راه نبودیم. خب حالا عروسی اونو نمیدونم، ولی ممکنه سورپرایز کنیم همه رو و به همین زودی عروسی بگیریم. آره حاضران اصلا اینجوری با سورپرایز و بیخبر نمیشه، چون باید یه عروسی خیلی خوب بگیریم. نه از همه چی خبردار میشد. پویراز یعنی چی؟ یعنی چی نمیدونی من چه فیلمی رو خیلی دوست دارم؟ کازابلانکا. هر کی حاضرانو بشناسه اینو خیلی خوب میدونه. خب باشه، اما تو به هم نگفتی. اگه میگفتی فراموش نمیکردم. من بهت گفتم باشه، ولی حتما گوش نکردی، برای همین یادت نمیاد. اصلا امکان نداره. حاضران مردا به همچین چیزایی اهمیت نمیدن، بی خیال. مثلا من همه چی آلپر رو میدونم، ولی اون هنوز نمیدونه چی دوست دارم چی دوست ندارم. ملیسا عزیزم ببین، من اینجا متوجه که داری منو پیش دوستان کوچیک میکنی. آره بعدشم در مورد این موضوعی که میگی قطعا حق با تو نیست. واقعا؟ بله. پس بگم چیو؟ میدونین دیشب آلپر رو حساب این که من دوست دارم چی آورد خونه؟ سوش. دیگه چی؟ بله. اون چیه دیگه؟ ندونی بهتره. سلما عشقم. فاتح با چی در نمیزنی؟ منتظریم ما. واقعا وایسا در بزنم. جیرتو. خوش اومدی عزیز دلم، خواهر خوشگلم، خیلی خوشحال شدم. یالا بیاین تو. خواهرزن خیلی روشنی ها. خوبم شده. باشه آروم باشید دوستان. میاید شرط بندی کنی؟ من حاضرم شرط بندی کنم که در مورد ملیسا خیلی بیشتر از خودش میدونه. آلپر تو هم عاشق شرط بندی ها، یعنی حداقل الان اینجوری به نظر میرسی. من زیاد شرط بندی رو دوست ندارم، میدونین که. باشه عزیزم، خب ممکنه چیزای متفاوتی دوست داشته باشیم، ولی خب اینو بدون که من بیشتر از تو در موردت میدونم. آلپر جان همچین چیزی ممکن نیست، چون ما خانوما به جزئیات بیشتر اهمیت میدیم. حافظمونم از شما خیلی قوی تره، برای همین هیچ شانسی نداریم. اصلا هم اینطور نیست. ممکنه تو خیلی از موضوعات از ما بهتر باشید، اما در مورد حافظه اینطور نیست. من با آلپر موافقم، بعدشم در مورد تو هیچی رو فراموش نمیکنم. آره دیدی. آی باشه دیگه، خسته شدم، نمیتونم نفس بکشم. اصلا خودم این موضوع کنترل میکنم. خودم خیلی خوب میدونم کیو بیشتر میشناسه و میخوام فردا شما رو به یه دوئل دعوت کنم. سوالاتم خودم آماده میکنم، خانوما در مقابل آقایون، و هر کی هم ببازه باید یه روز کامل هر چی که برنده ها بخوان بگه باشه. به نظرم خیلی واضح گفتم. گفت مجازات؟ خوبه. آره خیلی هم جدیه. با جناقی آبجی زینب، واقعا خیلی خوشحال شدیم. شرمنده دست خالی اومدیم ها، ولی یه سورپرایز خیلی باحالم داریم که نشد شرمنده. این چه حرفیه؟ مگه ما غریبه ایم؟ اما منتظریم یه روز بیاین خونه‌مون، باز یه جشن مشتی بگیریم. بله حتما میریم دیگه عزیزم. بله حتما. سلما؟ بله آره حتما بازم میاییم. تو خوبی؟ از وقتی اومدی یکم عجیب شدی. من خوبم، یکم حواسم پرت شده، ببخشید. از خوشحالی اینطوره شده جونتو. من عشقم. آره خب آره. فاتح یالا بلند شو، ما هم بریم دیگه، بیشتر از این مزاحم نشیم. بابا نشستیم دیگه، میخواستیم با جناب بازی کنیم. بعداً بازی میکنیم با جناب. فدای تو عزیزم، امروز سلما خیلی خسته است. خب ما دیگه بریم ها، واسه شما منتظرتونیم ها. حتما شما باشه. ببین منو نگاه کن، فردا حتما بیا اینجا، باید با هم حرف بزنیم. باشه. Play it once then, for all time's sake. I don't know what you mean, Miss Elsa. Play it then.
play as time goes by. Oh, I can't remember it myself. I'm a little rusty on it. عشقم میشه بگی چی شده عزیزم؟ حتی زینبم فهمید. بگو چت شده؟ چیزیم نیست فاتح، میگم که چیزیم نیست دیگه. را بیفت. خب فیلم چطور بود؟ خوب بود؟ فیلمش واقعا خوب بود. خیلی خوشم اومد. از اینکه با من تماشاش کردی خیلی خوشحال شدم. منم همینطور. شناختن تو خیلی دوست دارم. آره درسته در مورد چیزای زیادی رو نمیدونم، اما فهمیدنشون با گذر زمان بهتره و ما برای این یک عمر زمان داریم. یعنی از دوئل کناره‌گیری میکنی؟ نه همچین چیزی نگفتم. میتونم به همه سوالات بیولوژیک جواب بدم، اما بعضی از سوالاتو فقط خودت میتونی بهم توضیح بدی. میدونی من چرا این فیلمو دوست دارم؟ زندگیم انقدر سریع عوض میشه که بعضی وقتا دوست دارم وایسه. وقتی این فیلمو نگاه میکنم میبینم که بعضی چیزا میتونن بدون تغییر بمونن، مثل همون عکسی که تو فیلم هست. قبلا دلم میخواست آدمایی که دوست دارم یا لحظات خوشمو توی یه عکس جا بدم. میتونستم یه خوشبختی و بدون خراب شدن تا ابد تماشا کنم. اما الان با تو هستم یه چیز دیگه هم خیلی خوب فهمیدم. ما این عشق و آسون به دست نیاوردیم. عشق و خوبی که تو چشماته میخوام همه چی رو با تجربه کنم. هرچی هم که بشه میخوام همیشه کنارت باشم. من همیشه کنارتم. دیگه هیچ وقت هم دیگر از دست نمیدیم. دوتامون این عشق و زندگی میکنیم. ارائه شده توسط وبسایت مووی باس. صبح بخیر. صبح بخیر. خوش اومدین. تماس گرفتین، حرف زدیم. من پویرازم. خوشبختم. منم همین. منم حاضرانم. خوشبختم. ببخشید دیروز نتونستم ازتون استقبال کنم، سرمون شلوغ بود. اصلا مهم نیست. نهیر دستش در نکنه، به همه کارمون رسیدگی. باشه، ولی اگه وقت داشته باشیم ما دلمون میخواد یه چایی با هم بخوریم. بله خیلی خوشحال میشم. بفرمایید. این طرف. این چیه کله سحری؟ چی شده؟ جنگ شده؟ جایی آتیش گرفته ها؟ چی شده؟ نمیدونم، زهره ترک شدم. صدا از خونه آبجی سلماس؟ نمیفهمم. حالا که نمیخوای بیدار شی چرا همچین آلارمی میذاری؟ هیچ کدوم نمیشنون. چی شد؟ تموم شد. خدا رحم کرد. فکر کردم قرار نیست تموم شه. حالا چه فرقی میکنه؟ دیگه خوابم پرید. پاشو. ملیسا کجا آخه؟ پاشو بریم باغچه. باشه ملیسا بلند شیم، ولی خب من نمیفهمم چرا باید بریم باغچه. من حوصله‌ام سر میره، میرم باغچه. تو هم اگه دلت خواست بیا آلپر. باشه عزیزم، باشه. خورشید روزای من. باشه بذار لباسمون رو بپوشیم بعد میریم باغچه دیگه. خیلی خوب باشه. آخه یعنی چی؟ این چی بود؟ پس داستان جزیره شما همینه. اومدن از شهر و زندگی توی جزیره. حتما سخته آره؟ بله اولش یکم سخت بود، اما با گذشت زمان عادت کردم. نمیدونم چطوری بگم. اینجا شد خونه من. همه چی رو فهمیدیم، همه چی رو شناختیم. اینجا هر کوچه یا میشناسین، یا اگه در هر خونه یا بزنید یکی شبیه خودتون در رو باز میکنه. شما اینجا به همه چی عادت میکنید. ناراحتی ها و ناامیدی ها هم همه شبیه همه. حتی دلتونم به اندازه‌ای قدرت داره که بتونه یه غمو تحمل کنه. راستش پیدا کردن اینا تو شهر سخته. یعنی آدم هر چقدر اینجا زندگی میکنه عاشق جزیره میشه. شاید هم به خاطر همین رفتن از اینجا سخته. منم شاید به خاطر همین نمیخوام اینجا از من بره. من خیلی وقته که اینجا زندگی میکنم و به زندگی تو اینجا هم ادامه میدم. و تا وقتی هم که اینجا باشیم به جنگیدن ادامه میدیم.
این کاری که کردین کاری نیست که هر کسی جرأت انجامش رو داشته باشه. بعضی وقتا حتی خسته شدنم دل و جرأت میخواد. آدمایی که باشون حرف زدم، از شما هم حرف زدم. هنوز خیلی جوونید و این جزیره از الان خیلی چیزا رو بهتون بدهکاره. سلطان خانوم سلام. کسی اینجا نیست؟ سلام. صابخونه؟ الان دیگه کارتون تمومه. من بهتون نگفته بودم با میوه هم کاری نداشته باشید ها؟ اونی که میوه رو میکنه تویی یاره؟ کمک چه خبره اینجا؟ من با میوه هاتون کاری نداشتم، فقط سفارشتون آوردم. حتی خیلی صداتون زدم، ولی وقتی نشنیدین گفتم بیام داخل و یه نگاهی به باغچه‌تون بندازم. به خدا من به هیچی دست نزدم. مگه تو پاسچی؟ نه من که چیزی نخواسته بودم. بعدشم با اون کفشات خاکم رو له کردی، از بین بردی. سلطان خانوم من اومدم با هاتون آشنا بشم. چه کسی؟ سلام، من بیرجیکم. من دوست دختر بیازیدم. وای ببین چی کار کرده الان پیش همه آبرومون شما دارین میره. اشتباه برداشت میکنین. همچین چیزی نیست. من و بیازید فقط با هم دوستیم. یعنی ما با خواست خودمون با هم دیگه دوست شدیم. یعنی خودمون خواستیم. متوجه شدی؟ متوجه نشدی؟ انگار متوجه نشدی. چیا متوجه شم؟ تو یه لیوان آبم بخور روش. از این به بعد دیگه نمیتونی پسرمو پیدا کنی. چرا؟ ما تازه با هم آشنا شدیم. شما دارین اشتباه قضاوت میکنین. من نیومدم اینجا بیازیتو پیدا کنم، اومدم شما رو پیدا کنم سلطان خانوم. یالا را بیفت دخترم. یالا برو ببینم. برو پیکاره. برو. باشه بابا خیلی خوب. یه لحظه صبر کنید. رابیا اون تارهاناست؟ وای مامان سلطان جون، من عاشق تارهانم. پس بگو قراره امسال زمستون کی به خودت تعارف میکنی تو؟ بعدشم من از کی شدم مادرت. من همین جوری گفتم، ولی اگه بخواین بازم میگم. جب گیری افتادی ما. هوای صبح خیلی باحاله. یه خنکی خیلی خاصی داره. یه عالمه کار داریم آلپر. تو نشستی از خنکی خاص صبح حرف میزنی؟ چی میشد ما یه ساعت دیگه میخوابیدیم؟ آره واقعا اگه میشد یه ساعت دیگه هم بخوابیم خیلی خوب میشد، ولی خب اتفاقیه که افتاده. حالا هر روز صبح باید اینطوری بیدار بشیم؟ اصلا این خیالم نیست که میشه یا نه، ولی من امروز تا آخر شب اعصابم خورده. باشه خب وقتی که تو اعصابت خورده یه جور دیگه شیرینی. ها؟ صبحتون بخیر جوونا. صبح شما هم بخیر. سرخیز شدین؟ من نتونستیم بخوابیم. خودمون زود بیدار نشدیم داداش، در واقع مجبور شدیم. خب باز خاطر کار و زندگی مجبور شدید بیدار شی داره؟ من نه؟ نه داداش فاطمه، ما به خاطر کار و زندگی که نه، به خاطر صدای آلارم شما بیدار شدیم. مجبور شدیم دیگه بیدار شدیم. پس آلارم من بیدارتون کرده. پس بگو من بیدارتون کردم. اون آلارم تو بود داداش فاتح. ما هی با خودمون فکر میکردیم یعنی صدای چیه. نظرت چیه که دیگه صبح آلارم نذاری ها؟ خب صبح آلارم نذارم پس کی بذارم عزیزم؟ مگه میشه همچین چیزی؟ آدم باید صبح زود بیدار شه، آدمو زنده نگه میداره. شما کم کم عادت میکنی. ما زیاد کار میکنیم داداش، شبام دیر میخوابیم. میشه تو آلارم نذاری؟ من بدون آلارم نمیتونم بیدار شم. شما هم یه چند روز تحمل کنید، بعدش عادت میکنید. داداش فاطمه ببین جوری نیست که بشه عادت کرد. صداش خیلی زیاده. تو خودت هم اذیت میشی دیگه، مگه نه؟ حتما اذیت میشی. آره من اصلا اذیت نمیشم جون تو. وقتی بیدار میشم خاموشش میکنم.
خب چیزه یکم صداشو کم کن، اینجوری هم تو راحتی هم ما دوتا آرامش داریم داداش جون. باشه با به جای اینکه شما رو ناراحت کنم سرمو بشکنم بهتره. ببینید به این چیزا فکر نکنید، مگه از شما با ارزش تره. من رفتم میبینمتون. آقا صادق بلند شو برو، مربی ورزشت منتظرته. بلند شو برو. چه مربی ورزشی؟ اون اسمش پیچیه. پیچی پیتی دیگه چیه؟ ای خویا اصطلاحات هم بلد نیستی خواهر. پرسونل ترینر، شخصی که برای من کار میکنه. من هر موقع بخوام همون موقع میرم، فهمیدی؟ الان میخوام بخوام. نه خیر، من این چیزای پیتی میتی شخصی رو نمیفهمم. پاشو برو خودت ورزش کن، گلوله المپیادی. پاشو دیگه، چقدر میخوابی؟ چه بلند شو صادق، پاشو. خواهر قشنگم ببین من همه جام درد میکنی، تو رو خدا ولم کن. میخوام اینجا بخوابم. امروز تمرینی در کار نیست و من خسته‌ام. ببین زنگ میزنم گورکم میاد حساب تو میرسه، گفته باشم. بعدش من یه عالمه تو خونه کار دارم، باید کلی تمیزکاری بکنم از این سر تا اون سر. تو رو خدا بلند شو دیگه. وای خب باشه دیگه، برو بقیه اتاقا رو تمیز کن بعد بیا اینجا. من صبحونه‌مو بخورم و زود گورم. آقا صادق میگم وقتی یکی اینجوری بخوابه من نمیتونم تمیزکاری بکنم. بابا بلند شو دیگه از جات. آی خدا، با جارو برقی آدم آخواب بلند میکنن؟ مگه ما ایشتی پیشم؟ ببین بذار چیزی بخورم برم ورزش کنم بعد. خب اینجوری میدم به هم میریزه، حالم بد میشه، قش میکنم میافتم. آی نه خیر قربان، نمیتونی صبحانه بخوری. نشنیدی پلنگ شفاف چی میگفت؟ ها؟ گفت کنار ورزش باید رژیمم بگیری. آی اصلا به من چه ربطی داره؟ فقط کافی از این خونه بری بیرون، بعد هر کاری دلت خواست بکن. فقط زود باش، برو زود باش دیگه. پاشو صادق. نه باشه دیگه، دارم میرم. ای بابا را بیافت. صادق جرأت داری وایسا. وایسا ببینم. وایسا صادق جون، همشهری منو ببین. چه عجب از این ورا، کجا بودی تا حالا؟ یعنی من مربی تو هم، تو باید دنبال من بگردی نه من دنبال تو. من مربیم ها. گورکم خواهش میکنم سر من نذار. گورکم میدونی چه حالی هم، از شب تا حالا سوزان مجبورم کرده 8 بار خونه رو تمیز کنم. خواهش میکنم با من سر و کله اصلا نزن، چون همه جام درد میکنی. نه سر مونده نه کله نه تن هیچی. خدا یعنی 8 بار تمرین کردی؟ باشه خیلی خوبه، تو بدنت گرم شده. الان داریم میریم به سوی ورزش واقعی. خب یالا ببینم. دستا بالا، دستا بالا، زود باش. دستا بالا، زود باش. آها باید دست بزنی، زود باش. آها دست بزن. آفرین، تکون بده. تکونش بده ببینم. یا اونجوری نه، اینجوری نمیشه، اینجوری نمیتونی پول در بیاری. یالا زود باش ببینم. زود باش. بیا دنبالم، بدو زود باش، ادامه بده زود. میدونی که وقتی گشنه باشم نمیتونم کاری کنم. بیا بریم یه دونر بخوریم. تو رو خدا نه ببین 2 تا دونر گوش بخریم، یکیش ماله دیگه. نه ببین تو رو خدا خدا لعنتت کنه. خدا عزیزم خودتو اذیت نکن دیگه. گفت که صداشو کم میکنم. فقط همین آلپر. خب باشه داداش فاتح که غریبه نیست، یه راهی پیدا میکنیم، توافق میکنیم. باشه حله. چی کار میکنی آلپر؟ چی کار میکنی؟ باز چی شد ملیسا؟ چی کار کردم مگه؟ من بازم به خاطر چی دارم مجازات میشم؟ باز به خاطر چیزی مجازات نمیشی. پس این الان یعنی چی ها؟ تو مکان عمومی هستیم. خب مگه اینجا باشیم چی میشه ملیسا؟ من نمیفهمم. باید حواسمون باشه. یعنی چی الان؟ من نمیتونم خانم خوشگلمو ببوسم؟ مگه گفتم نمیتونی؟ آدما میان و میرن، باید رعایت کنیم. بعدش هم نبوسی میمیری؟ میمیرم به خودم. برو. شلوار خیلی بهت میاد دخترم. شهریا زیاد بلد نیستن لباس راحت بپوشن برای اینکه خوشگل دیده بشن، همینجوری خشکشون میزنه. اینطوری راحت نیست. پاتم راحته.
من نمیدونم با اینا چطوری باید راه برم، ولی یکم باهاشون بگردم عادت میکنم. آره. کار و زندگیتون اینه که الکی چرخ بزنید، ولگردی کنید، بعد هیزم جمع کنیم، آتیش روشن کنیم، بعد اینا رو بپزیم درست کنیم. اگه ما بگردیم کی این کارا رو میکنه؟ شما انگار خیلی کار دارین. بهتره من بیشتر از این مزاحمتون نشم و تو هیچ برم. کدوم از این کارا رو بلد نیستی مگه نه؟ یالا این شلوار رو پوشیدی بیکار نمون. اول چوب جمع کن، بعد من به یاد میدم چجوری میوه. آخه من چطوره باید این کارا رو بکنم؟ البته سعی میکنم که یاد بگیرم. یاد میگیری تا وقتی حرف بزرگترا رو گوش کنی همه چی یاد میگیری. من و تو حرف همه و این خیلی ازتون خوشم اومده. شما ما اینجوری حرف نمیزنی. بهم بگو مامان سلطان. یالا دستمو ببوس. باشه. آفرین دختر خوشگل. بریم میوه جمع کنیم. را بیا. باشه مامان سلطان. یالا. تو اینجا چی کار میکنی؟ علیک سلام سلما. سلام امیر. تو 19 سال پیش از اینجا خداحافظی کردی. سلام تو رو نمیخوام. اینجا چی کار میکنی؟ تو چرا انقدر میترسی آخه؟ فقط خواستم سلام کنم. حاضرا من یه سر میرم پیش داداش لطیف. میخوایم در مورد ماراتون حرف بزنیم. منم داشتم میرفتم. باید یه سر برم بازار. نمیشه الان نری. نهیرم که رفته مرخصی. هتل خالی میمونه. نمیشه. من کار خیلی مهم میذارم. من به عمو لطیف سر میزنم. برای من مشکلی نیست. نه بهتره که من برم. من زود میرم و میام دیگه. تو نرو. بعد اینکه من اومدم تو میری. تو چرا نمیخوای من برم ها؟ نه نمیگم نمیخوام. من باهاش حرف زدم. گفتم که میام. اگه کار در مورد هتل من زود حلش میکنم. نه شخصیه. آره چیه مگه؟ تو اینجا منتظرم باشی که من زود میرم و میام. نه دیگه. ببین حاضران برگشتن تو خیلی طول میکشه. ای بابا این دیگه از کجا در اومد؟ یعنی چی از کجا در اومد؟ ببخشید من برای 4 نفر صبحانه میخواستم. باشه همین الان. تخم مرغا چه جوری باشن؟ آبپز باشن؟ فقط یه ساعت. آب پرتقال میخواستم بذاریم. بله حتما. نه عزیزم نباید هتل خالی بذاریم. میشه دیگه میشه. برو که اینجا چی میشه مگه؟ بریم دیگه. اومدم جزیره خبر جمع کنم و 2 روز دیگه برمیگردم. کل دنیا رو گشتی فقط این جزیره رو پیدا کردی؟ سلما نزدیک 20 ساله ندیدمت. راستش انتظارم نداشتم اینجا ببینمت. قرار بود بری یه جای دیگه و کار طراحی بکنی. من اینجوری فکر میکردم. من جایی نرفتم. موندم. به خاطر دلیل مهمتری موندم. به تو مربوط نمیشه. کارتو تموم کن و زودتر برو. تو هنوز از دستم عصبانی نیستی که ها؟ چرا حرف نمیزنی؟ خب ببین این کارت منه. زنگ بزن مثل 2 تا دوست قدیمی بشینیم و حرف بزنیم. مشخص نیست که دیگه کی بیام اینجا. بگیر فقط حرف میزنیم. بهت زنگ نمیزنم. ما چیزی نداریم که راجبش حرف بزنیم. چرا اینجوری میکنی سلما؟ بیرجیک تو اینجا چی کار میکنی؟ نمیدونم. شاید یکی منو به خاطر بسته سفارشی فرستاده اینجا. ممکنه؟ تو زود باش من بگو ببینم چند روزه که کجایی تو؟ کار داشتم مامان جون. وقتی دیر شد نتونستم بیام موندم. مونده. چند روز کجایی تو؟ این دختر بیچاره رو گول زدی. کار خدا بود اومد و منو پیدا کرد. دختر خوشگلم. چرا قبلا ما رو با هم آشنا نکردی؟ مامان جان من و بیرجیک تازه با هم دوست شدیم. ساکت شو. باشه نه پیچون خودتو کشتی. ببین اینا جمع شده ببرشون انبار. زود باش. یعنی چی؟ همه اینا رو شما جمع کردین؟ بله من و مامان سلطان جمع کردیم. آره با دخترم جمع کردیم. همه مثل تو نیستن که آقا بگزید. یالا اینا رو ببر انبار. برو سر کارت. بدو. زود باش تنبل یکم کار کن. ممنونم پسرم. ممنونم عزیزم. خاله عالیه. به خاطر اینکه اومدی خیلی ممنونم. امیدوارم مزاحم کارت نشده باشم.
دخترم میخواستم خرید کنم بعد برم خونه، کاری ندارم. خب یالو بگو ببینم چیه که انقدر مهمه؟ پویراز، یعنی خیلی چیزا هست که من در مورد پویراز نمیدونم. من میخوام اینا رو بفهمم. میشه در این مورد بهم کمک کنید؟ البته، مگه میشه کمکت نکنم؟ خب بگو ببینم چیو میخوای بدونی؟ مثلا چیو میخوام بدونم؟ من الان از حاضران بهت میگم، ولی خب اون بچه‌ایه که هر کاری دلش میخواست میکرد، آزاد بود، یعنی نمیدونم در موردش چجوری. خب من هرچی چیزای بیشتری دربارش بدونم همونقدر بهتره. مثلا هیچ وقت نشد در مورد بچگی حاضران حرف بزنیم. اگه میشه در مورد اون یه چیزایی بگیم. مثلا پویراز اولین بار کی عاشق شد؟ من به غیر از تو ندیدم پویراز عاشق کسی باشه. مثلا وقتی بچه بود از چه اسباب بازی خوشش میومد یا از چه چیزی میترسید؟ از تاریکی نمیترسید، بچه تنهایی بود. از تنها بودن میترسید. فکر کنم هنوزم همون جوریه. آره، رو عروسکاش اسم میذاشت، بعد باهاشون حرف میزد. حتی یه عروسک موسحبز داشت که خیلی دوستش داشت. نمیدونم اسمش چی بود، یادم نیومد، ولی یه گربه داشت از تو کوچه پیدا کرده بود. یواشکی از من آورده بود توی خونه و بزرگش کرده بود. اون گربه رو خیلی دوست داشت. پویراز تو زندگیش قهرمانی داشته؟ یا مثلا کسی که شیفته اون باشه؟ آره؟ نمیدونم قهرمانی داشته یا نه، ولی خیلی دوست داشت پرواز کردم. آره، کل روزا روی پشت بون و روی درخت و این ور اون ور بود. همش نگران بودم نکنه یه روزی بیفته. شلوارم خیلی بهت میاد. باشه، خب تو چجوری اینجا رو پیدا کردی؟ من از کجا باید بدونم؟ کسی که جواب این سوالو میده من نیستم. بهتر خودت بگی. جواب اینو من از کجا بدونم عزیزم؟ تو خودت بلند شدی اومدی اینجا. سفارش تو منو آورد اینجا به یزید. پس فهمیدی؟ بله، خیلی هم سخت نبود. باشه خب خوشگلم، حداقل من برای اینکه یه شروعی باشه این کارو کردم. برای اینکه شروعی باشه واسه مادرت سفارش دادی؟ منتظر آفرینم هستی؟ تو من گول زدی. نه بیرجی، گول نزدم. اولین سفارش بود دیگه. اگه خودت نمیفهمیدی خوشحالترم میشدی. چه ربطی داره با یه دونه سفارش قرار بود خوشحال بشم؟ مامانت هم خوشش نیومد. حداقل یه چیز درست حسابی قبول میکردی. باشه، دفعه بعد با هم انتخاب میکنیم عزیزم. چیکار میکنی؟ چی کار میکنی؟ وایسا دیگه. خاک سرم، این خاک بر سرگاه چیه؟ تو باغچه من این چه بیادبیه؟ گلو برو سر کارت. برو حیا کن، بدو زود باش. باشه مامان. بی عجب. پویراز، حاضران؟ تو از کجا داری میایی؟ مگه قرار نبود بری فرمانداری؟ آره، گفتم یکم تو جزیره بگردم. تو اینجا چی کار میکنی؟ من چی کار میکنم؟ گم شدم. تو جزیره گم شدی؟ آره خب گم شدم دیگه. بالاخره من اینجا غریبم، دنبال یه جایی بودم، ولی خب نفهمیدم از کجا باید برم. نمیدونستم از کجا چه جوری برم، برای همین داشتم میگشتم. خب کجا میخواستی بری؟ کجا میخواستم برم؟ این اطراف یه جای خیلی خوبی وجود داره. اون آرامش رو جایی نمیتونی پیدا کنی. از اونجا دریا رو بهتر از هر جایی میبینی. بادو بهتر از هر جایی اونجا حس میکنی. فکر کنم فهمیدم. شما دنبال درخت ساندال هستین، اما متاسفانه من فقط با زنی که دوستش دارم میتونم برم اونجا. باشه.
Kusura bakma insanın ömrünü uzatır. Geç karşıma da birkaç yıl eklensin hayatıma. Sen geçerken ayrılık zırhını kuşanır. Çek aşkını da canın pahasına savaş onunla. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Siyahıma beyaz ol cezama itiraz. Kalbim uslu durmuyor verseler de ikaz. Yani biz seninle karşısında dünyanın bir kör olur bir ay var. Sonra yazmayınca harflerin nitelik. Yan yatar kelimeler cümleler devrik. Sar bütün müzik artık anla. Bensiz olur ama sensiz olmaz asla. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir sen bana yürüyünce.